مهاجرم به ملکی که مرا بیگانه میگویند، مسافرم به ملکی که مرا بی خانه میگویند. اگر از رودکی گویم ز طیب بوعلی گویم، ز نظام گنجوی گویم مرا افسانه میگویند. وطن ای خانه امید، تو را من دوست می‌دارم، ولی اینجا مرا یک مرغک بی لانه میگویند. افسوس سفر کردم به این شهری که سنگ و آب و خاکش، کودک و پیرش، جوان و مرد و نامردش، و حتی این بانرهای مست و بدبویش نمیخواهند دیدن رنگ ما را در زمین خویش، نمیخواهند.